امشب در 24 مواضع متناقض جمهوری اسلامی برای مذاکره با آمریکا. وزارت خارجه ایران میگه برای مذاکره واقعی آماده است، اما نه گفتگوی تحت فشار. دیپلمات‌های آمریکا در جده برای گفتگو درباره صلح با هیئت‌های اوکراین و روسیه. ترامپ گفته به پیشرفت مذاکرات امیدواره. مارک کانی، جایگزین ترودو، سکاندار جدید سیاست در اتاوا. جنگ تجاری با واشنگتن در دستور کار نخست وزیر بعدی کانادا. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه ایران میگه تهران تحت فشار و ارعاب مذاکره نمیکنه. عباس عراقچی در حساب اکسش نوشته برنامه هسته ایران همیشه صلح‌آمیز بوده و اساساً چیزی به اسم نظامی سازی بالقوه در برنامه هسته ایران وجود نداره. پیشتر دفتر نمایندگی ایران در سازمان ملل گفته بود اگر هدف گفتگو رسیدگی به نگرانی‌ها در رابطه با نظامی سازی بالقوه برنامه هسته ایران باشه، تهران میتونه مذاکره رو مد نظر قرار بده. در همین حال میخائیل اوليانوف، نماینده روسیه در سازمان‌های بین‌المللی مستقر در وین، از احتمال بازنگری در برجام در مذاکرات آینده درباره برنامه هسته ایران خبر داده. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. سمیرا، خیلی متناقض است سیگنال‌هایی که از تهران داره میاد و همینطور کسان دیگری که در این وسط میتونن نقش بازی بکنن مثل روسیه. چه میدونیم در مورد جایی که الان تهران ایستاده در مورد مذاکرات احتمالی؟ فرداد، تهران در جای متناقضی ایستاده. صحبت‌هایی که داره انجام میشه از سمت مقام‌های رسمی جمهوری اسلامی مشخصاً 100% در نقض همدیگر هست. یعنی اگر ما صحبت آقای ایروانی رو نگاه بکنیم که میگه اگر مد نظر شما در انجام مذاکره اینه که راجع به ابعاد نظامی برنامه هسته ایران صحبت بکنیم، راجع به این ما میتونیم بریم بررسی بکنیم، شاید بشه مذاکره انجام داد. ساعتی بعد از این اظهارات آقای عراقچی میگه اصلا جنبه نظامی احتمالی وجود نداره. این بحث PMD که بحث ابعاد احتمالی نظامی برنامه هسته ایران هست، بحث بسیار مهمی هست. سالهای مدیدی است که این بحث مطرح هست و جمهوری اسلامی به خاطر اینکه اون چیزی که ادعاش رو میکنه که برنامه هسته من صلح آمیزه، این رو کشورهای غربی باور نمیکنند، از PMD صحبت میکنند و تمامی این رفت آمدها در سالهای اخیر راجع به این بوده که جمهوری اسلامی ثابت بکنه که جنبه نظامی نداره برنامه هسته‌ایش. حالا آقای روانی میگه اگر مشکل شما اینه ما میایم صحبت میکنیم. آقای عراقچی میگه اصلا چنین چیزی در کار نیست و هرگز برنامه هسته ایران جنبه نظامی بالقوه نداشته. یعنی بالفعل که خب مشخصه که 90 اگه بالفعل باشه که یک چیزی شبیه کره شمالی خواهد بود. بسیار متناقض است و همه اینها هم باز در تناقض با صحبت‌های علی خامنه‌ای قرار میگیره. از اون طرف اگر روسیه رو هم نگاه بکنیم به نظر میرسه که اونها هم خیلی تأخیر دارن در بحث‌های جاری که حداقل اینجا در واشنگتن یا در تل‌آویو مطرحه. آقای اوليانوف میگه که همچنان چارچوب ما در مذاکرات بحث برجامه، یعنی برجام همچنان نقطه ارجاع هست در بحث مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی، در حالی که ماه‌های پیش آقای عراقچی گفته بود که اصلا برجام موضوعیت نداره. یعنی حتی جمهوری اسلامی هم به این معتقد هست، ولی اوليانوف میگه که چارچوب ما همچنان برجامه، ولی طرفین میتونن روی یک نسخه اصلاح شده از برجام صحبت بکنن. این صحبت‌ها از تهران، از مسکو داره شنیده میشه. مسکو معتقده که مذاکرات سخت و جدی در پیش رو خواهیم داشت. اما اگر بیایم واشنگتن رو نگاه بکنیم میبینیم که داستان چیز دیگری است. همین مصاحبه‌ای که آقای ترامپ انجام داده بود و روز یک شنبه صبح پخش شد، جایی که مشخصاً از دو گزینه پیش رو صحبت میکنه: توافق یا حمله نظامی، و توافقی هم که مد نظرش هست توافق همسنگ و حمله نظامی است. همون زمان داریم میبینیم که معافیت‌های تحریمی که ایالات متحده خود دولت ترامپ بعد از اون دولت بایدن به عراق میدادن برای اینکه از جمهوری اسلامی برق بخره، همونها رو دوباره تمدید نمی‌کنن. این یک ضرر حداقل 10 میلیارد دلاری برای جمهوری اسلامی است و نشون میده که دولت ترامپ چقدر در پیاده کردن کمپین فشار حداکثری علیه جمهوری اسلامی جدی است. و از طرفی آقای مایک والتز، مشاور امنیت ملی آقای ترامپ، هم به همین اشاره میکنه و میگه که آنچه که ما در رابطه با عراق انجام دادیم کاملا هم ارز هست با اون چیزی که آقای ترامپ مد نظرش هست. وال استریت ژورنال هم که روزنامه‌ای است که تا حدود بسیار زیادی مورد قبول آقای ترامپ و کمپ جمهوری خواهان است، روز
دوشنبه مقاله بسیار مهمی رو نوشته که امضای هیئت سردبیری این روزنامه رو داره. یعنی یک نفر مشخص این مقاله رو ننوشته، هیئت سردبیری وال استریت ژورنال نوشته. از این منظر حائز اهمیت است، اهمیت سیاسی داره نگارش این مقاله. خیلی ساده داره حربه ها و ترفندهای جمهوری اسلامی رو توضیح میده. میگه که جمهوری اسلامی مدت‌های مدیدیه که با رؤسای جمهوری ایالات متحده بازی کرده، آنقدر این بازی رو ادامه اینها میخوان بدن حتی در دولت ترامپ که دیگه اون فعال کردن مکانیزم ماشه هستن از دستور کار دولت ترامپ خارج بشه. نمونه‌ای که بهش ارجاع میدن اینه که علی خامنه‌ای میگه من مذاکره نمی‌کنم، از طرف پزشکیان بی میل خودش رو نشون نمیده. وال استریت ژورنال میگه اینا یک بازی پلیس خوب پلیس بد دارن میکنند که ایالات متحده رو سر کار بگذارند. خیلی واضح میگه الان جمهوری اسلامی و ایران در موضع ضعیفی هست و سوال میپرسه که آیا آقای ترامپ در یک موضع قدرت الان قرار داره با توجه به اتفاقاتی که در منطقه برای نیابتی ها افتاده، با توجه به اتفاقاتی که برای سیستم پدافند هوایی جمهوری اسلامی افتاده. این مقاله هم در این فضا و در تناقض‌گویی هایی که از طرف جمهوری اسلامی داره میاد و از اون چیزی که از طرف روسیه داره میاد که بسیار با تأخیر دارن به مسائل نگاه میکنند، این مقاله در خور توجه هست. و از طرف دیگه آدام بولر نماینده آقای ترامپ در امور گروگان ها هم صحبت کرده و او هم میگه برای آمریکا خیلی راحته که بخواد به اسرائیل کمک بکنه در زدن تاسیسات هسته ایران و این کمکی هست و اقدامی هست که به احتمال زیاد انجام خواهد شد به گفته آقای بولر. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو کانادا با ماست. آقای خلدی، به نظرتون این تناقض و رفتارهای دوگانه‌ای که از جمهوری اسلامی داریم می‌بینیم به خاطر سردرگمی و بی‌نظمی و نداشتن یک دکترین مشخص هست یا اتفاقا از روی طراحی است؟ خدمتتون درود می‌فرستم جناب فرستاد گرامی و خدمت همه مخاطبان ایران اینترنشنال. ببینید، من فکر میکنم که باید این رو در پهنه تاریخی نگاه بکنیم. از سال 2006 به این طرف ما وارد دوره شدیم که خیلی شبیه دوره احمدی نژاد هست از نظر تاکتیک هایی که جمهوری اسلامی داره استفاده میکنه. یعنی کسی رو دارید مثل وزیر خارجه فعلی جمهوری اسلامی که ادعا میکنه که مثلا یک سری چیزها وجود نداره، بعد میاد مخالف اون رو میگه. ما در اون موقع آقای متکی رو داشتیم که یک روز یک حرفی میزد، یک روز صحبت از این کرد که ایران توانایی‌های خاصی رو داره که امروز ما میدونیم اون توانایی‌ها رو لزوما نداشت و این رو بر اساس حرفایی که بین خودش و احمدی نژاد زده میشد میزد. بنابراین بعقیده من اینها از طریق یک دیپلماسی کاملا دچار هرج و مرج و به وجود آوردن سیگنال های متناقض میخوان دستشون بیاد که کف خواستهای ایالات متحده به راستی چی هست، اون خط قرمز به راستی چی هست. و من حتی هیچ بعید نمیدونم که برخی از کارشناسانی که از بیرون به سید علی خامنه‌ای و بیت رهبری دارن رایزنی میدن حتی بهش گفته باشن که اگر شما بشینید و دو طرفتون رو رهبران نظامی گرفته باشن، احاطه کرده باشن، این چه بسا به آقای ترامپ این سیگنال رو میده که شما آدم قوی هستید و آقای ترامپ از آدم‌های قوی خوشش میاد. حال اون که در ذهنیت آقای ترامپ این واقعیت وجود داره که دولتی مثل جمهوری اسلامی، مثل کیم جونگ اون رهبر کره شمالی نیستش که ترامپ دقیقاً بدونه با کی طرفه. پرسش که وجود داره این هست: در نامه‌ای که آقای ترامپ فرستاده برای خامنه‌ای دقیقاً چه چیزی ذکر شده؟ آیا کف مطالبات ایالات متحده آمریکا و خط قرمز ذکر شده، هشدار داده شده یا نه؟ و این اشباع افکار عمومی از گمان زنی ها چیزی رو کمک نمیکنه مگر کمک کردن به
دیپلماسی وقت کشی جمهوری اسلامی و آقای ترامپ وقتشون کمه، کاسه صبرشون هم زود لبریز میشه، 50 روز بیشتر فرصت ندارن تا 100 روزگی اول ادمنستریشن دومشون و اگر کسی قرار باشه که بخواد تحقیق درست و حسابی بکنه قبل از اینکه ما به در واقع موعد انقضای 18 اکتبر برسیم، هر گونه تحقیقی باید دست کم از آوریل یا می امسال شروع بشه. ولی آقای خولی، تصور من این هستش که علیرغم حرفای خامنه‌ای به نظر میرسه که خیلی از طرفا فکر میکنن هنوز روزنه امیدی برای مذاکره وجود داره، وگرنه روسیه خودش رو درگیر چنین کاری نمیکنه. اینطور نیست وقتی اولیانوف میاد و میگه امکان گفتگوهایی وجود داره حتما یک سیگنال هایی از تهران دریافتن دیگه، نه؟ 100%. و نکته جالب اینه، حالا من به عنوان کسی که تاریخ اینجور چیزا رو مطالعه میکنه خیلی سریع خدمتتون عرض کنم، شاید ما بتونیم 1-2 سال دیگه هم مطرح بکنیم اگر فرصت باشه، و اون این هستش که روس‌ها همین کار رو وقتی که خیلی ضعیف‌تر بودن در سالهای درست بعد از حمله 11 سپتامبر، وقتی که جورج دبلیو بوش مشخص بودش که میخواد به عراق حمله کنه، همین شیوه رو انجام دادن. حتی به عراقی ها کمک کردن که 12,000 صفحه گزارش منتشر بکنن برای آژانس انرژی اتمی در سال 2002 و حتی کمک کردن با این که من رفتم آمارش رو در آوردم که یه چیزی حدود 900 تا بازرسی انجام بشه از چیزی حدود 500 تا سایت مختلف، و چیزی که اتفاق افتاد اینه که این در دوره 111 روز اتفاق افتاد. آقای ترامپ آیا تصمیم گرفتن که درباره برخی مسائل مثل موشک‌های بالستیکی که میتونن کلاهک هسته‌ای حمله بکنن در این مورد حاضر هستن که کنار بیان، بنابراین در اون مورد هیچ مذاکره‌ای انجام نخواهد شد؟ آیا ما فقط روی مسئله هسته‌ای داریم تاکید می‌کنیم؟ اگر فقط داریم روی مسئله هسته‌ای تاکید می‌کنیم، حداقل 35 تا سایت هست که باید بازرسی بشه بر اساس اون چیزی که آقای گروسی گفتن، بر اساس تردیدهایی که در مورد برخی جاهایی که حتی اسرائیلی‌ها هدفش قرار دادن مثل پارچین، مثل ترقوز آباد که هدفش قرار دادن از نظر عملیات جاسوسی شورآباد. این پرسش ها وجود داره، این پرسش ها باید حل بشه. روس ها دارن چه نقشی رو بازی میکنن و بعد وقتی که میگن که یک در چارچوب برجام انجام بشه، خود آقای رافائل گروسی رئیس آژانس انرژی اتمی گفته که برجام مرده. در واقع زنده کردن برجام، احیا کردن برجام حتی از طرف آقای ترامپ که سال 2018 ازش بیرون اومد ممکن نیست. بنابراین بقیه من تلاش بر این هستش که تا 100 روزگی اول دولت آقای ترامپ تا اونجایی که ممکن هست وقت تلف بشه. جمهوری اسلامی امیدواره که چینی‌ها و روس‌ها بهش کمک بکنن. اتفاقی که این وسط افتاده اینه که اروپایی‌ها که قبلا سال 2006 و 2012 2500 نقش پلیس خوب رو بازی می‌کردن، اینجا به خاطر مشکلاتی که هم با جمهوری اسلامی به خاطر کمک به روسیه دارن و هم با ایالات متحده آمریکا به خاطر روابط آقای ترامپ و پوتین دارن و هم به خاطر مسئله اوکراین، اتفاقا بیشترین فشار ممکنه که این بار از طرف اروپایی ها وارد بیاد و اینجا هستش که ما باید ببینیم چگونه آقای ترامپ و آقای پوتین اون جام زهری رو، من اینو قبلا هم عرض کردم که بسیار زهرآگین هست، به آقای خامنه ای میدن، ولی چنین تظاهر میکنن حداقل برای اینکه آبروی آقای خامنه ای حفظ بشه، چون نمیخوان وارد جنگ بشن، همونجوری که حضرت علی فرمودید میخوان مذاکره نتیجه برسه، این ظاهر اون برجام قبلی رو داشته باشه. ولی این بقیه من به این معنی خواهد بود که احتمالاً روس‌ها هم نقش بازرسی رو خواهند داشت و هم نقشی در مورد قسمتی از سیکل سوخت رو خواهند داشت که تضمین پیدا بکنن، تضمین بدن به آمریکایی‌ها که جنبه نظامی پیدا نمی‌کنه. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. سخنگوی وزارت برق عراق میگه با توقف واردات گاز ایران، بغداد برای جلوگیری از بحران برق در فصل تابستان طرحی جایگزین تهیه کرده. این مقام عراقی گفته بغداد در این باره مذاکراتی رو با قطر و الجزایر به منظور واردات گاز و جایگزینی منابع انرژی ایران آغاز کرده. پیشتر وزارت خارجه عراق تاکید کرده بود واشنگتن خواستار پایان وابستگی عراق به انرژی ایران شده. درستگاه صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ماست. خانم صادقی، چقدر واقعا حیاتی است این انرژی ایران برای برق عراق و آیا واقعا این احتمال وجود داره که گاز قطری ها یا الجزایری ها بتونه این خلا رو پر بکنه؟
ببینید مسئله‌ای که وجود داره اینه که وزارت برق عراق یکی از فاسدترین و ناکارآمدترین و پردردسرترین وزارتخانه از سال 2003 برای این کشور بوده. داده‌های رسمی و غیر رسمی در این کشور داره تایید میکنه که در تمامی این سالها صدها میلیارد دلار هزینه شده، اما این وزارتخانه هیچ وقت نتونسته یکی از اساسی ترین موارد رفاه مردم در داخل این کشور رو تأمین بکنه، در حالی که این کشور یکی از کشورهای مطرح و بسیار ثروتمند در مسئله انرژی هستش و هیچ وقت به خودکفایی نرسیده و دلیل اصلیش اینه که در این کشور، در این وزارتخانه، دولت‌ها یا جناح‌های شیعی، دولت‌های شیعی، نخست وزیران این بستر رو فراهم کردن برای جمهوری اسلامی ایران که نفوذ بکنن در این وزارتخانه ها و عملاً از این وزارتخانه به عنوان یک کارت فشار سیاسی استفاده شده. در نتیجه اینکه چقدر عراق در حال حاضر بتونه این رو پر بکنه یا به هر حال این تلاشایی که صورت گرفته، خب عراق به سرعت داره این مسئله جایگزین پیدا کردن جایگزین ها رو داره برای مردم بیان میکنه. وزارت برق عراق این بخشی از بیانیه‌ای که شما بهش اشاره کردید. مسئله اصلی هم برمیگرده به خود وضعیتی که جمهوری اسلامی ایران داره. در توافقنامه‌ای که این دو کشور با هم دیگه داشتن، جمهوری اسلامی ایران موظف بوده به اینکه 1200 مگاوات به عراق برق منتقل بکنه. بعد از اون کاهش پیدا کرد به 8000 مگاوات. الان خود دولت عراق تایید کرده که سال گذشته، یعنی سال 2024، جمهوری اسلامی ایران 2/3 برقی که منتقل می‌کرده و 85% از انرژی که به عراق برای نیروگاه‌های این کشور منتقل می‌کرده رو در واقع خودش قطع کرده و عملاً خودش یک طرفه این توافق رو که با دولت عراق داشته تعلیق کرده و این باعث شد که دولت عراق چند ماه پیش وزیر برق این کشور بیاد و توضیح بده برای حتی طرفهای شیعی در داخل این کشور که همچنان موافق نفوذ جمهوری اسلامی ایران و حفظ ارتباطات با این کشور هستند در زمینه انرژی، توضیح بده، بگید خب جمهوری اسلامی ایران خودش داره برق رو قطع میکنه، توافق رو زیر پا میذاره، ازشون توضیح خواستار شدیم، هیچ وقت به ما توضیح ندادن و اساسا این کشور خودش با مسئله انرژی مواجهه. عراق به سرعت داره این رو جایگزین پیدا میکنه. مسئله قطر از یک طرف، الجزایر که شما بهش اشاره کردید، برق یعنی گازی که از ترکمنستان وارد میکنن 20% رو از این گازی که مورد نیاز هستش رو داره پر میکنه. همین امروز اونها گفتن که ما استفاده میکنیم از پنل های خورشیدی در سریع ترین زمان ممکن برای این تابستان که چالش اصلی همین تابستان هستش که دولت عراق اگر بتونه از اون موفق بیرون بیاد بسیار مهمه. گفتن که برای ادارات از این استفاده میکنیم. حتی آمریکایی ها به اونها پیشنهاد دادن که خب شما جدا از این که میتونید میادین داخلی خودتون رو توسعه ببخشید، میتونید از یک سری از میادین گازی اقلیم کردستان هم استفاده بکنید برای اینکه ارتباط داخلی بین خودتون تقویت بیشتری پیدا بکنه. از این جهت که همواره این پایگاه‌های این میادین گازی از سمت گروه‌های مسلح مورد هدف پهپادی و یا راکتی قرار گرفتن. یک چالشی برای دولت عراق وجود داره که به 35,000 مگاوات برق نیاز داره. این کشور خودش 20,000 مگاوات برق رو در نهایت میتونه تأمین بکنه، ولی خب به سرعت داره اطمینان خاطر میده که جایگزین‌هاش رو، پروژه هایی که در نظر گرفتن رو دارن تسریع میکنن و روی اونها کار میکنن که حداقل در این تابستان به گفته خودشون با هیچ مشکلی مواجه نشن. ممنونم از شما. تروسکه صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ما. ساعتی پیش دادگاه علنی 3 متهم پرونده توطئه قتل مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی در نیویورک برگزار شد. مسیح علی نژاد گفته بود به عنوان شاهد در این دادگاه حضور داره. دادگاه مقدماتی رسیدگی به پرونده این دو نفر از متهمان، پولاد عمروف و رفعت امیروف، چند ماه پیش در نیویورک برگزار شد. خبرنگارمون مریم رحمتی هم از نیویورک به ما پیوسته. مریم، در مورد جزئیات این دادگاه امروز بهمون بگو. دادگاه
دادگاه فدرال منهتن امروز محاکمه رفعت امیروف و پولاد عمروف که متهم به توطئه قتل مسیح علی نژاد هستند رو آغاز کرده. این متهم با اتهامات قتل سفارشی و توطئه از سوی وزارت دادگستری آمریکا روبرو هستند. به هر حال میدونیم که این پرونده و محاکمه که قراره به صورت علنی هم برگزار بشه که اولین از نوع خودش خواهد بود، توجه‌های زیادی رو به اقدامات تلافی جویانه جمهوری اسلامی ایران علیه مخالفانش در خارج از کشور جلب کرده و نشون میده که حکومت ایران تا چه حد برای سرکوب منتقدان خودش حتی در کشورهای غربی داره پیش میره. در اصل 3 متهم برای این پرونده وجود داشت، اما خالد مهدیوف دیگه اسمش در لیست به عنوان متهم مطرح نشده، که کسی که در بروکلین دقیقاً بیرون خونه مسیح علی نژاد با سلاح و همچنین مقداری پول و فشنگ در واقع دستگیر شد. به هر حال باید بگم که گفته شده بر اساس منابعی که با صحبت کردن که خالد مهدیوف با پلیس FBI همکاری کرده و قرار هست در این دادگاه حتی بر علیه اون 2 نفر دیگه شهادت بده و در واقع علنی بکنه که از چه کسی دستور میگرفته. همچنین منابع به ما گزارش دادن که خالد مهدیوف از سمت اون 2 نفر دیگه در واقع تهدید شده که هر اظهاراتی که داشته رو پس بگیره و در این دادگاه شهادت نده. قراره که در جلسه امروز که فکر می‌کنم تا الان باید به پایان رسیده باشه، هیئت منصفه انتخاب بشه و میدونیم که این روند بسیار سخت و مشکلی هست. فردا قرار هست که وکلا بیانیه‌های ابتدایی خودشون رو در دادگاه ارائه بدن و باید بگم که هیئت منصفه به این دلیل پیچیده است انتخابش که باید سوالاتی از اونها مطرح بشه و بدونن که واقعا اونا بی‌طرف هستن و هیچ ارتباطی با روسیه، آذربایجان و مخصوصا جمهوری اسلامی ایران ندارن. به هر حال باید بگم که مسیح علی نژاد هم بهش گفته شده که در اطراف دادگاه حاضر نشه و هیچ اظهاری هم نمیتونه در مورد این پرونده یا این محاکمه داشته باشه. قرار هست که خود مسیح علی نژاد هفته آینده در 15 ماه مارس در این دادگاه حاضر بشه و در مورد اون که چه خطراتی، چه تهدیداتی اون رو تهدید میکرده در واقع از سوی جمهوری اسلامی شهادت بده، گرچه که اون نمیتونه خیلی جزئیات زیادی رو مثلا نمیتونه بگه خواستن اون رو به قتل برسونن، به خاطر اینکه میتونه بر روی تصمیم هیئت منصفه در واقع تاثیر بذاره، یعنی میتونه مثال هایی بیاره در مورد اتفاقاتی که قبلا برای خبرنگاران یا مخالفان جمهوری اسلامی افتاده. به هر حال میدونیم که 2 متهم این پرونده رفعت امیروف هستش که 45 ساله است و پولاد عمروف که 40 ساله هستش. هر دو عضو یک باند تبهکار روسی هستند که تلاش داشتن به قتل برسونن مسیح علی نژاد رو، گرچه اونا ادعای بیگناهی کردن، ولی دوباره شهادت خالد مهدیوف بسیار مهم خواهد بود. اما گفته شده که این 2 فرد دیگر از سوی وزارت دادگستری ایالات متحده آمریکا گفته شده که این 2 فرد تلاش داشتن که ترور رو انجام بدن و از سوی افرادی مرتبط با سپاه پاسداران جمهوری اسلامی ایران در واقع اجیر شده بودن و دستور می‌گرفتن. به هر حال باید منتظر باشیم. تا حالا فردا باید بگم گفته شده که FBI 15 نفر رو مرتبط با قتل، رو بودن و یا تهدید کردن مسیح علی نژاد توسط FBI دستگیر شدن. به هر حال دوباره تاکید می‌کنم این محاکمه علنی خواهد بود و بسیار مهم تا نشون بده جمهوری اسلامی چطور تلاش کرده که مخالفان خودش رو در خاک آمریکا و دیگر کشورهای غربی صداشون رو خفه بکنه و مطمئنا این دادگاه میتونه خیلی هم تاثیر داشته باشه بر روابط دیپلماتیک جمهوری اسلامی ایران و آمریکا. حالا که میبینیم ترامپ تلاش داره که مذاکرات رو با جمهوری اسلامی ایران شروع بکنه و حتی میتونه این دادگاه بر اون روند هم تاثیر بذاره. ممنونم از تو. خبرنگارمون مریم رحمتی در نیویورک.
در آستانه دیدار دیپلمات‌های دولت ترامپ با هیئت اوکراینی در جده، رویترز به نقل از مقامات آمریکایی نوشته این نشست برای ارزیابی آمادگی کیف برای ارائه امتیازات به روسیه به منظور پایان جنگ برگزار میشه. قرار روز سه‌شنبه مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا همراه با مایک والتز مشاور امنیت ملی و استیو ویتکاف نماینده ترامپ در امور خاورمیانه با هیئتی به ریاست آندری یرماک دستیار ارشد زلنسکی در جده عربستان سعودی گفتگو کنند. ترامپ نسبت به پیشرفت مذاکرات ابراز خوشبینی کرده، اما خواستار نشانه‌های جدی از تمایل اوکراین به صلح شده. همانطور که می‌دانید نشست مهمی پیش رو داریم که در عربستان سعودی برگزار می‌شود و در این نشست روسیه هم حضور دارد و اوکراین هم شرکت خواهد کرد. خواهیم دید که آیا می‌توانیم و مایل هستیم به نتیجه‌ای برسیم یا خیر. این هفته شمار زیادی در اوکراین کشته شدند، نه فقط اوکراینی‌ها بلکه روس‌ها هم. بنابراین فکر می‌کنم همه خواهان پایان این وضعیت هستند. من معتقدم که این هفته پیشرفت زیادی خواهیم داشت. در مورد توافق معدنی فکر می‌کنم اوکراینی‌ها آن را امضا خواهند کرد، اما می‌خواهم ببینم که آنها واقعاً خواهان صلح هستند یا خیر. در حال حاضر به اندازه‌ای که باید این را نشان ندادند. فکر می‌کنم هنوز این تمایل را نشان ندادند، اما به نظرم در نهایت این اتفاق خواهد افتاد و طی 2 یا 3 روز آینده این موضوع روشن‌تر خواهد بود. خبرنگارمون از کنگره آرش علایی به ما پیوسته. آرش، این مذاکرات در عربستان در حالی داره صورت میگیره که آخرین دیدار عالی رتبه آمریکایی‌ها و اوکراینی‌ها به تنش کشیده شد در کاخ سفید. چقدر الان امیدواری وجود داره در هیئت آمریکایی، هیئت اوکراینی و احتمالاً هیئت روسی برای اینکه این مذاکرات سعودی به جایی برسه؟ فرداد از زمانی که این صحبت‌های آقای ترامپ رو که شما پخش کردید، این اظهارات رو ایشون مطرح کرده است، اتفاقات جدیدی افتاد، از خبرهای کوچک جدیدی که به نظر میاد داره مسیر به اون سمت میرود که روسیه و اوکراین بالاخره سر یک میز بنشینند. مارکو روبیو وزیر امور خارجه به همراه مایکل والتز مشاور ارشد امنیت ملی الان به عربستان سعودی رسیدن. آقای استیو ویتکاف فعلا امروز یک جلسه دیگری دارد در قطر، اون داستان حماس و اسرائیل رو دارد، ولی فردا قرار همونجور که شما گفتید در این گفتگوها حضور داشته باشد. از طرف اوکراین میدونیم پرزیدنت ولادیمیر زلنسکی به همراه تیمشون وارد شدن، با شاهزاده محمد بن سلمان دیدار داشتند، تحویل گرفتند آقای زلنسکی رو. عربستانی ها بسیار زیاد پرچم اوکراین رو در خارج از فرودگاه در جاهای زیادی دیدیم برافراشته کرده بودند و به نظر می آید که عربستان سعودی خودش هم قرار است در سر این میز مذاکره حضور داشته باشد. نکته این است که خبرنگارها گزارش دادن از قول منابعی در تیم اوکراینی که نخواستن نامشون فاش بشود راجع به اون چیزی که از آقای ترامپ شنیدیم. آقای ترامپ میگوید قرارداد مواد معدنی خوب است ولی کافی نیست. میگوید اوکراین باید یک سیگنال هایی بدهد که نشان بدهد آماده آتش بس است و این سیگنال به نظر میآید حدوداً 1 ساعت پیش از طرف تیم اوکراینی آمده است. اوکراینی ها غیر مستقیم گفتند که حاضرند یک آتش بس در هوا و دریا فعلا برقرار بکنند. دلیلش هم اوکراینی ها گفتند این است که نظارت بر آتش بس هوایی و دریایی ساده تر هست خیلی و حالا از اونجا به بعد اگر این اتفاق بیفتد آتش بس صورت بگیرد باقی بماند می شود اعتمادی بین دو طرف به وجود آورد که در روی زمین این آتش بس گسترش پیدا کند. آقای روبیو واکنششان داده است به این خبری که هنوز به طور رسمی اعلام نشده است و گفته است این خوب است اما مطمئن نیست. آقای روبیو گفته است مطمئن نیست این تنها کافی باشد برای اینکه روس‌ها رو راضی بکند به آتش بس، اما ایشون گفته است این قدمی در راستای درست است، اینکه نشان می‌دهد اوکراین حاضر است به یک سری از شرایطی تن بدهد برای اینکه بخواهد با آتش بس برسد که تا چند روز پیش حتی صحبتش هم غیر ممکن بود و به نظر می آید از اون زمانی که شما بهش اشاره کردید دعوای لفظی که حداقل بین آقایان زلنسکی و ترامپ در گرفت در کاخ سفید که بعدش هم منجر شد به اینکه آمریکایی‌ها اطلاعات از لحاظ اطلاعاتی کمتر بکنن، فعالیتاشون رو با اوکراینی‌ها قطع بکنن، حتی برخی از اطلاعاتی که واسه اوکراینی‌ها میفرستادن و برخی از کمک‌های نظامی هم که به اوکراین میدادن فعلا متوقف کنند. ممنونم. آرش علایی خبرنگارمون در کنگره آمریکا.
مارک کانی با پیروزی در رقابت بر سر جانشینی جاستین ترودو نخست وزیر و رهبر حزب لیبرال قراره در چند روز آینده کابینه‌اش رو تشکیل بده. مارک کانی نخست وزیر جدید کانادا میگه این کشور میتونه در جنگ تجاری بر دونالد ترامپ غلبه کنه. کانی با انتقاد از تعرفه 25% دولت ترامپ علیه کانادا گفته ترامپ به کسب و کار مردم کانادا حمله میکنه. مارک کانی به عنوان یک اقتصاددان مخالف سیاست‌های تعرفه‌های تجاری و بر اهمیت همکاری‌های بین‌المللی برای رشد اقتصادی تاکید داره و از نقش بخش خصوصی در مقابله با تغییرات اقلیمی حمایت میکنه. مهسا مرتضوی خبرنگارمون در تورنتو به ما پیوسته. مهسا، در زمان بسیار حساسی آقای کارنی رهبری حزب لیبرال کانادا رو بر عهده میگیره. هم محبوبیت این حزب زیر رهبری آقای ترودو به شدت کاهش پیدا کرده بود و هم الان کانادا در یک جنگ عملاً اقتصادی با آمریکا قرار داره. درسته فردا، دقیقاً همین نکته هایی که میگی در مورد وضعیت فعلی حزب لیبرال صادق هست. حزبی که محبوبیتش به شدت پایین اومده بود، اما حالا با ورود مارک کارنی به این در واقع کارزار میشه گفتش که محبوبیتشون تا حدودی دوباره بالا رفته. تقریباً شانه به شانه با حزب محافظه‌کار هستن. حزب محافظه‌کار هم از دیشب در واقع شروع کرده کارزارهای خودش رو برای تخریب خب به نظر میسه که مثل هوای کانادا تصویر مهسا مرتضوی هم فریز شده. اگر بتونیم در ادامه با او صحبت خواهیم کرد، ولی فعلا تا در مورد انتخابات کانادا داریم صحبت میکنیم. اجازه بدید با رضا موریدی، سیاستمدار کانادایی ایرانی تبار و وزیر سابق علوم و آموزش عالی از تورنتو صحبت بکنیم. آقای موریدی، آقای کارنی در شرایط بسیار حساسی زمامداری کانادا رو بر عهده خواهد گرفت، به خصوص که الان این سایه جنگ اقتصادی آمریکا هم سایه انداخته روی فضای سیاسی کانادا. چقدر به نظرتون میتونه دوام بیاره، به خصوص زیر فشارهایی که الان حزب محافظه‌کار هم داره وارد میکنه؟ خیلی متشکرم از سوالتون جناب فرهزاد. عرض کنم که آقای کارنی همونطور که اشاره کردید در موقعیت بسیار سنگینی این مسئولیت رو پذیرفتن و البته هنوز ایشون رسما نخست وزیر کانادا نیستن، ولی تا 2-3 روز دیگر میرن پیش فرماندار کل کانادا و به اصطلاح حکم ریاست نخست وزیریشون رو از ایشون دریافت میکنن. مسئله مثل جنگ تجاری که بین امریکا و کانادا ایجاد شده خب ادامه پیدا خواهد کرد تا چندین ماه. فکر میکنم که این قضیه شاید تا 1 سال حتی طول بکشه. در دوره اول آقای ترامپ که رئیس جمهور شدن عین همین مسائل رو داشتیم. موقع من در دولت بودم و ما بیش از 1 سال مذاکرات رو شروع کردیم با وزرای دولت امریکا، ولی این بار آقای ترامپ خیلی نرسیده این مسئله تعرفه‌ها رو پیش کشید و وضعیت دولت آینده کانادا هم که آقای کارنی بتونن دولت رو تشکیل بدن در انتخابات بعدی، چون احتمالاً تا 2 ماه دیگر حتی اکثر در کانادا انتخابات خواهد بود، یا ممکن است حزب محافظه‌کار احتمالاً سر کار بیاد. به هر حال هر کدوم نخست وزیر کانادا باشن با چالش مهمی مواجه هستند. آقای ترودو یک سمبل فرهنگی بود برای بسیاری از کانادایی‌ها، به خصوص لیبرال‌ها و اونهایی که گرایش چپ‌تر دارند، ولی می‌دونیم الان کانادایی‌ها بسیار دغدغه‌های اقتصادی دارن، نه فقط به خاطر فشارهای تعرفه‌های آمریکا، بلکه مشکلاتی که در داخل وجود داره. این تجربه آقای کارنی که هم رئیس بانک مرکزی کانادا بوده، هم رئیس بانک مرکزی انگلیس، چقدر به نظرتون میتونه به موقعیت او کمک بکنه؟ خب مردم خیلی روی تجربه ایشون حساب کردن و واقعا هم همینطور است، برای اینکه ایشون اقتصاددان هستن، مدت‌ها معاون وزارت دارایی کانادا بودن، همونطور که اشاره کردید مدیر کل یا رئیس بانک مرکزی کانادا و بانک مرکزی انگلیس اولین غیر انگلیسی بودن که به عنوان رئیس بانک انگلیس منصوب شدن چندین سال و اتفاقا از ایشون خواستن که 2 سال هم اضافه بمونن تا مسئله برکسیت که در واقع خروج انگلیس از اروپا بود این رو بتونن هدایت بکنن. به هر حال تجربیات ایشون بسیار ذی قیمت است و در تاریخ کانادا جناب فرهزاد شاید برای اولین بار هست یک فردی از بوروکراسی داخل سیاست میشه. معمولا سیاستمداران کانادایی از همون کارهای سیاسی، فعالیت‌های سیاسی میان بالاتر، ولی در مورد ایشان خب در واقع بوروکرات بودن و تجربه اداری بسیار غنی دارن که همه امیدوار هستن که این تجربیات در این دوره بسیار چالش برانگیز کانادا کمک خواهد کرد. جناب موریدی، اصلا دلیلی که آقای ترودو از سمتش کنار داره میره به خاطر همین فشارهای سیاسی که بر او بوده و کاهشش به شدت زیاد محبوبیت
او. چقدر فکر میکنید که اتفاقا الان این فشارهای اقتصادی که آقای ترامپ داره میاره به واسطه تعرفه ها تا اندازه کمک کرده به حزب لیبرال؟ چون به نظر میرسه که بعد از این تعرفه ها یک انسجامی دوباره در درون حزب به وجود آمده. بله همینطور. البته محبوبیت آقای ترودو از حدود 1.5 سال پیش شروع کرد به افول کردن و این اواخر، یعنی قبل از کریسمس اواخر سال پیش هم در از ماه دسامبر بسیار شدت کرد، به خصوص وقتی که خانم فریلند وزیر دارایی از سمتش استعفا کرد. دیگه روزهای آقای بسیار ترودو شماره شد تا اینکه ایشون مجبور شدن که استعفا بدن. نمیخواستن استعفا بدن، در واقع ایشون رو وادار کردن به استعفا کردن. ولی به هر حال در این ایامی که در پیش بسیار ایام پرچالشی هست برای مردم کانادا، برای دولت کانادا و این انتخاب آقای ترامپ و تعرفه هایی هم که ایشون برقرار میکنه برای کانادا و حرفایی هم که در مورد کانادا باید استان 51 آمریکا بشه و حرفای بسیار نامناسبی که در این مورد یا نامربوط که ایشون میزد، یه مقدار زیادی حس وطن پرستی و ملی گرایی رو در بین کانادایی ها خیلی تقویت کرده و همینطور در بین احزاب سیاسی کانادا هم همینطور یک نوع اتحاد و اتفاق نظری بین نخست وزیران استانهای کانادا و دولت فدرال به وجود اومده در ارتباط با مقابله با آمریکا. این است که یه مقدار زیادی کمک کرده به حزب لیبرال. به همین ترتیب فکر می‌کنم به حزب کنسرواتیو و بقیه احزاب همینطور، چون همه احزاب به نظر میاد که در ارتباط با مسئله تعرفه‌ها و اون حرف‌های نامناسبی که آقای ترامپ می‌زنه در مورد استان 51 مردم کانادا و احزاب سیاسی کانادا کاملا متفق القول هستند. آقای موریدی، در بخش بزرگی از به خصوص غرب الان احزاب دست راستی توفیق بیشتری دارن تا حزب‌های لیبرال و چپ. چقدر فکر می‌کنید که آقای کارنی شاید میتونه در نقش تونی بلر کانادا ظاهر بشه و بیاره سیاست حزب لیبرال رو به مرکزتر؟ من فکر میکنم که ایشون موفق خواهد شد. ببینید در رابطه امریکا و کانادا بسیار رابطه صمیمانه بوده. 200 سال پیش آخرین جنگی که بین امریکا و کانادا اتفاق افتاده همزمان هست با جنگ‌های اول ایران روس 1812، بیش از 200 سال پیش از این. و بعد از این امریکا و کانادا طولانی ترین مرز حفاظت نشده بین المللی را داشتن. اونقدر اقتصاد کانادا و اقتصاد امریکا به همدیگر عجین شده که جدا کردن این دو اقتصاد با همدیگر واقعا غیر ممکن است. همین صنایع اتومبیل سازی رو شما در نظر بگیرید. یک قطعه اتومبیل وقتی در استان اونتاریو که مرکز اقتصاد کانادا هست و دومین مرکز بزرگ اتومبیل سازی در قاره آمریکاست، یک قطعه اتومبیل که در اونتاریو میره تو ماشین حداقل 7 بار بین امریکا و کانادا، بین اونتاریو و میشیگان رفت آمد میکنه تا اینکه نهایتا این قطعه آماده میشه که بره توی ماشین به اصطلاح نصب بشه و اتومبیل ساخته بشه. هر دفعه که این قطعه به اصطلاح مرز رو این ور اون ور میره باید تعرفه گمرکی باید روش اضافه بشه. این که واقعا خیلی سخت است و اون صحبتی که آقای ترامپ کرده به نظر من کمپانی‌های اتومبیل سازی امریکایی، اون سه کمپانی بزرگتر هم گمان نمی‌کنم این فکر رو و این نظر سیاسی ایشون رو بپذیرن و من مطمئنم که در آینده نزدیک این افکار و حرفایی که ایشون زده بسیار تعدیل پیدا خواهد کرد. ممنونم از شما. رضا موریدی، سیاستمدار کانادایی ایرانی تبار و وزیر سابق علوم و آموزش عالی از تورنتو کانادا با ما. خب ارتباطمون دوباره با مهسا مرتضوی برقرار شده. مهسا، بریم سر خود اتفاقات سیاسی پیش رو. چه موقعی او رسما نخست وزیر کانادا خواهد شد و انتخابات سراسری کی برگزار میشه؟ حالا او هنوز سوگند نخورده برای اینکه نخست وزیر کانادا باشه. به نظر نمیاد که زمان طولانی بخواد طول بکشه تا این اتفاق بیفته. از همین امروز کار خودش رو شروع کرده، به کابینه حزب لیبرال پیوسته و در اونجا با نخست وزیر پیشین جاستین ترودو صحبت میکنه، در مورد تفویض اختیار صحبت میکنه، در مورد چگونگی رقم خوردن یک انتخابات زود هنگام مشورت میکنن، کاری که ضروری هست برای مارک کارنی که حتی یک صندلی هم در پارلمان کانادا نداره. او سابقه کار سیاسی اصلا نداشته، فقط در واقع به عنوان مشاور در دولت لیبرال کانادا همکاری کرده در برهه‌های زمانی حساس، در زمانی که حتی همه‌گیری کرونا در جریان بود یا در سال 2008 که رکود اقتصادی بود، به عنوان مدیر بانک مرکزی در کانادا مشغول به کار بود و خیلی ها هم او رو مقصر میدونن در وضعیت اقتصادی که فعلا کانادا داره. مخصوصا حزب محافظه‌کار این رو بارها تکرار کرده در همین مدت 1-2 ماهی که او در کارزارهای تبلیغاتیش بود و از دیشب تا به حال حتی جدی‌تر این موضوع رو مطرح کردن که
اگر حزب لیبرال مشکلات اقتصادی داره، یکی از علل عمده‌اش همین مارک کارنی هست و باعث شده که اقتصاد کانادا به این وضعیت برسه. اما به نظر میرسه که مارک کارنی بسیار استوار ایستاده در این مسیری که میخواد حالا کانادا رو دوباره با هم متحد بکنه. بارها تاکید کرد کانادا ایالت 51 آمریکا نخواهد شد. کانادا بسیار در چالش‌های مختلفی با آمریکا روبرو شده. این نکته هست که ژان کریتین که نخست وزیر پیشین کانادا هست در سن 91 سالگی یک سخنرانی بلندی هم داشت. دیشب صحبت می‌کرد در همین مراسم در واقع انتخاب رهبر حزب لیبرال، توضیح میداد که بارها حتی برای خود او پیش آمده بود که آمریکا چالش‌هایی رو برای کانادا به وجود آورده و هر بار کانادایی‌ها با اقتدار این موضوع رو ازش عبور کردن و تونستن سربلند بیرون بیان، چیزی که حالا انتظارش از مارک کارنی هم میره. اما در طرف مقابل حزب محافظه‌کار هم بسیار مستحکم ایستاده تا بتونه با ترامپ و اتفاقات فعلی مبارزه بکنه و هر کدومشون حالا دارن سعی میکنن که کانادایی‌ها رو قانع بکنن که کدوم طرف بهتر میتونه این کار رو انجام بده. به نظر میرسه که همونطوری که آقای دکتر موریدی هم اشاره کردن، بعد از اینکه مارک کارنی وارد این کارزار حزب لیبرال شد، کمی محبوبیت حزب لیبرال هم بالا رفت. اگر یادت باشه فاصله محبوبیت این دو حزب بالاتر از 2 رقم شده، به 16% رسیده بود، ولی حالا دوباره شانه به شانه هم از نظر محبوبیت هم پیش میرن. به نظر میرسه که اگر انتخابات زود هنگامی رقم بخوره که دور از ذهن هم نیست، به نظر میرسه حتی در اواسط بهار بخواد این اتفاق بیفته، رقابت سختی برای هر دو حزب پیش رو خواهد بود. رقابتی که همه چیزش میشه گفت به مسئله جنگ اقتصادی دونالد ترامپ هم ربط داره. این نکته رو هم بگم که با توجه به اینکه دونالد ترامپ تعرفه‌های 25% رو برای 1 ماه باز هم متوقف کرده تا 2 اپریل، تا اون زمان مناسبی خواهد بود که مارک کارنی امور رو به دست بگیره، بفهمه که چه کار میخواد بکنه و اقدامات مناسبی رو انجام بده. در نشست‌های مختلف میتونه شرکت بکنه، حتی با اینکه در مجلس صندلی نداره میتونه کار خودش رو به عنوان نخست وزیر شروع بکنه. بعد از سوگند یاد کردن در طرف دیگه استان‌ها هم او را همراهی میکنن. مثلا استان آنتاریو شروع کرده تعرفه‌های 25% روی برق رو داره وضع میکنه و به نظر میرسه که کانادا بسیار آماده هست تا با یک پاسخ محکم مرزهای خودش رو و اقتصاد خودش رو در برابر در واقع حمله آمریکا، حمله اقتصادی و صحبت‌هایی که در مورد ایالت 51 کرده حفظ بکنه. فردا مسائل خیلی کوتاه بگید. برداشت من از حرفات و صحبتایی که در گذشته باد کردم این هستش که محافظه‌کاران شاید 2 ماه پیش در موقعیت خیلی بهتری برای انتخابات سراسری قرار داشتن تا امروز. دقیقاً همینطوره. حتی اگر بخوام بگم اگه همین امروز انتخابات برگزار بشه، حزب لیبرال و حزب محافظه‌کار تقریبا میشه گفت شانه به شانه هم هستن، در صورتی که اگر این اتفاق 2 ماه پیش میافتاد هیچ کس شکی نداشت. خود من هم مطمئن بودم که محافظه‌کاران برنده خواهند شد. سطح محبوبیت جاستین ترودو به شدت پایین رفته بود. پافشاری او برای اینکه سر کار بمونه باعث شده بود مردم از حزب لیبرال دلسرد بشن، حزبی که مشکلات زیادی هم برای اونها به همراه داشته در همین چند سالی که در واقع همین حدود 10 سالی که کار می‌کرده. مشکلات بحران‌های مهاجرت، بحران‌های اقتصادی، اینها چیزایی که مردم به صورت روزمره باهاش دست به گریبان هستن. اما چون موضوع در واقع مارک کارنی موضوع اقتصادی هست و یکی از موضوعات مهم در این روزها در کانادا همین موضوعات اقتصادی هست، حالا مارک کارنی میشه گفتش که این حزب رو نجات داده، کاری که جاستین ترودو در سال 2013 با حزب لیبرال کرد. فردا ممنونم از تو. همکارم مهسا مرتضوی از تورنتو کانادا با ما. این یک خبر فوری است. خب احتمالاً در روزهای گذشته افشاگری‌های تکان دهنده محسن رفیقدوست درباره پشت پرده ترور مخالفان جمهوری اسلامی در خارج از کشور رو شنیدید. حالا دفتر او توضیحی داده و گفته که او در گذشته با جراحی مغز روبرو شده و عوارض گسترده داشته. ممکنه برخی از خاطرات و حرفایی که میزنه الزاماً درست نباشه و اسامی رو اشتباه گفته باشه. همزمان یک واکنش دیگر هم در ساعت‌های گذشته از سمت آقای موسویان آمده. حسین موسویان سفیر ایران بوده در آلمان در زمان بخشی از ترورهای جمهوری اسلامی در آلمان و او در اظهاراتی گفته که بسیار متعجب شده از صحبت‌های رفیق دوست که مدیریت ترور فرخزاد رو
به جمهوری اسلامی و همکاری با گروه باسک اسپانیا نسبت داده. آقای موسویان گفته که از شنیدن این اظهارات شوکه شده و در اون زمان از این ماجرا بی اطلاع بوده. او بارها در گذشته چنین تروری رو تکذیب کرده بود. ممنونم از همراهیتون با 24 امشب. این برنامه رو میتونید کمی دیرتر در یوتیوب دوباره ببینید.